به نام خدا. دوستان عزیز سلام. تو این ترفند از فتوشاپ قراره با هم دیگه یاد بگیریم که چطوری این افکت کریستالی بسیار زیبا رو ایجاد بکنیم. پس با ادامه آموزش با ما همراه باشید. قبل از شروع آموزش ازتون میخوام کانال ما رو حتما سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید، گزینه زنگوله یا نوتیفیکیشن رو حتما بزنید و تو کامنت ها نظراتتون رو بهمون بگید. طبق روال همیشگی با استفاده از کلیدهای کنترل جی یک کپی از لایه‌مون میگیریم، از منوی فیلتر پیکسلیت کریستالایز رو انتخاب میکنیم، زومش رو یه مقداری کم میکنیم، سل سایز رو به اندازه دلخواه تغییر میدیم، اوکی میکنیم. ببینید به این شکل در اومد. یه ماسک جدید ایجاد میکنیم، کنترل آی رو میزنیم تا اینورت بشه با استفاده از ابزار براش و رنگ سفید. قسمت هایی که این مقداری هم سایزش رو زیاد میکنیم، قسمت هایی که میخواید حالت کریستالی داشته باشه رو به این شکل براش بزنیم. خب این قسمت هم خب اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید.